الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. یک خطای رایجی که وجود داره در گفتار مردم هست و خیلی به اون میپردازن، میگه باید بر زمانی گریست که انسان کوتاه قدی به حکم رسیده یا انسانهای فقیری صاحب قدرت شده یا انسان ضعیفی صاحب قدرت شده. چرا باید این گونه بود؟ مقصود اونها اینه که میگه باید بر این زمان گریست که انسانهای یعنی یک انسان ضعیفی به قدرت رسیده، یک انسان ناتوانی به قدرت رسیده، یک انسان به هر حال میگه باید بر زمانی گریست که خیلی از الفاظشون وجود داره. بر این زمان گریست که صاحب اختیارش فلان و فلانی و از قبیله فلانه. اینا همه الفاظ غلطی است. ببینید خداوند اولا سوء ادب و اعتراض بر قدر الهیه که خداوند رو یا قدر رو متهم میکنه به ظلم. ببینید میگه قضا و قدر، میگه این ظلم روزگاره که فلانی به این جایگاه رسیده، این ظلم روزگاره که فلانی الان ضعیف و زبون و ذلیله. اینها الفاظ بدیه، نسبت دادن ظلم به روزگار. یا بعد میگه ای فلک تو چقدر قدر میکنی و ظلم میکنی. این هم لفظ غلطیه. ببینید اگر هرچه از تحولات در زندگی ما رخ میده اولا به قدر الهی هست، این یک. دوما اون چیزی که رخ میده به اسم، اگر از ضعف، از شکست، از زبونی، از بالا آمدن فقیر و پایین رفتن غنی هست، از شکست خوردن انسانهای کریم و بالا آمدن انسانهای لئیم هست، همه اینها برمیگرده به عملکرد خود انسانها و ابتداء هم قضا و قدر الهی و امتحان الهی هست. باید به این دید به اون نگاه کرد، نه اینکه به زمان و روزگارمون بد بگیم یا باید بگیم به این روزگار باید نگریست اینجوری، یا بگیم یا ای روزگار پست، ای روزگار بد که چرا اینجوری کردی، ببینین آدم خوب به این جایگاه رسیده، این گونه ذلیل و زبون شده. باید بدونیم که چرا این گونه شده، علت داره این گونه شده. اولا تقدیر، دوما علت و اسبابش چیه؟ فبما کسبت ایدیکم، در اصل به این هست. ولی قبل از این باید بدونیم و ربک یخلق ما یشاء و یقدر و یختار، خداوند که هر چیز رو می آفریند و هر چیز رو انتخاب می کند. یعنی اگه کسی رو انتخاب میکنه برای یه جایگاهی، این به اختیار خداونده. اعتراض کردن به این کاملا غلطه. و خداوند شب و روز رو آفریده، اعتراض به این قضیه که بگی ای زمانه، ای روزگار، ای فلک، ای نمیدونه، اینها همه غلطه. اگه اعتراضی وجود داره باید بر رفتار خود ما باشد، نه بر اینکه روزگاری که خداوند رو آفریده یا بر قضا و قدری که خداوند خلق کرده. اعتراض باید بر رفتار خودمون باشه، نه به اینکه به روزگار و زمانه بگیم. یا در مورد حتی رزق و روزی، میبینی انسان غنی فقیر میشه، به فقیری و نداری از دنیا میره، در حالی که خیلی غنی بوده. علت داره، اسباب داره و حتما در اون حکمتی وجود داره. خدا میفرماید هو الذی خلق اللیل والنهار والشمس والقمر کل فی فلک یسبحون. خداوند شب و روز رو آفریده، ماه و خورشید رو آفریده، هر کدوم از اینها هم در مدار خودشون مشغول تسبیحات هستن و روان هستن. و در آیت دیگری هم باز همین هست. و خداوند میفرماید یرزق من یشاء، رزق به دست خداونده. خداوند میدونه که به کجاها فضلش رو بده، به کجاها رزقش رو بده، از کجاها کم کنه، به کجاها زیاد کنه. این ربک یبسط الرزق لمن یشاء و یقدر انه کان بعباده خبیرا بصیرا. خداوند است که رزقش رو میگستراند برای هر کسی که بخواهد و برای هر کسی هم بخواهد اون رو کم میکند. انه کان بعباده خبیرا بصیرا، همانا خداوند نسبت به بندگانش هم به خبیر آگاه هست و هم بصیر و هم بیناست. بسیار آگاه است. خداوند میدونه بندگانش در کجا هستن و چی مناسب حالشونه، کجاها باید بر اونها رزقشون تنگ بشه، کجاها فراخ بشه و چی مناسبشونه. پس چه کار باید بکنیم؟ باید اولا راضی باشیم به قضا و قدر الهی، دوما تسلیم باشیم به
قضا و قدر الهی تسلیم بشیم. تسلیم بودن یعنی چی؟ یعنی انسان با انشراح صدر، با رضایت خاطر از این وضعیتی که وجود داره، نه اینکه خودش رو در هم و غم و غصه این وضعیتی که وجود داره از بین ببره، بلکه راضی باشه به این معنی، نه اینکه تلاش نکنه، راضی باشه به این معنی که بدون اونی که خداوند براش انتخاب کرده قطعی و یقینی هست و بگرده به دنبال سبب. خیلی وقتا هست که اگر رزق و روزی ما تنگ می شود، خیری درش هست برای ما و گاهنم امتحان و آزمایشی است و گاهنم بلایی است که خداوند به انسان میده. ببین کدوم یکی از اینها هستی؟ آیا در بلا هستید و خداوند قهر گرفته بر تو به خاطر گناهان و معصیت هایی که کردی؟ همونطوری که یکی از بزرگان میگه هر روزی که اگر گناهی میکردم، اثر اون گناه رو در اون الاغی که سوارش میشدم و در مورد اون خدمتکاری که برام کار میکرد یا کارگری که برام کار میکرد و در زنم که همسرم بود میدیدم. میگم اون روزی که گناه میکردم میدیدم الاغم هم که سوارش میشم جواب نمیده، خوب کار نمیکنه برام، فرمان نمیبره، راه نمیره درست. خدمتکار و کارگری که داشتم درست کارشو انجام نمیده. میرم خونه با همسرم، اونم باز بد اخلاقی میکنه. چرا؟ چون اون روز گناه کردم. اگه این انسان اینقدر بینا و بصیر باشه که بدون آثار گناهش چقدر هست در زندگیش، خیلی روشن رو خواهد دید. ببین این تنگنایی که درش هستی به خاطر چی هست؟ در ثانی اونی که امروز روزگار اینطوری شده که این تغییر و تحولات بیاد، اسباب و علل و موارد مختلفی داره. باید بری بگردی مطالعه کنی چرا این گونه شده، این تغییر و تحول ایجاد شده و بی دلیل نیست هیچ تغییر و تحولی. نه اینکه بیایم این رو همه رو بندازیم گردن روزگار و زمانه، یا بندازیم گردن مردم، یا بندازیم گردن دشمن، یا بندازیم گردن این و اون. اولا قضا و قدر، راضی باشیم به قدر الهی. دو، درست درس بگیریم، اون رو درست مطالعه کنیم، ببینیم به خاطر چی این اتفاق افتاد، تا اون رو تبدیل کنیم به یه تجربه‌ای و زندگی رو اصلاح کنیم. اگر از گناه و معصیت ما بوده باید توبه کنیم و خداوند روزگارهای رو پیش میاره تا خبیث و طیب رو اصلا روشن کنه. یه زمانی یه عده‌ای خودشون رو شاید در لباس خیلی زهد و تقوا و صلاح نشون میدن، خداوند اونها رو میرسونه به مسند قدرت تا مردم اونها رو ببینند و ببیند که همه این شعارهایی که میدادن شعارهای باطل و ساختگی و الکی و پوچ و بی محتوا بوده و مردم بعد از این گول اون ظاهر رو نخورند. دین خالص اونی که در قرآن و سنت هست، نه اونی که در ظاهر آدم ها. پس اولا راضی بودن به قدر الهی، دوما تسلیم بودن به قدر الهی و خوشنود بودن. و ما کان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم. اگر جای خداوند و رسول خدا میفرماد برای هیچ مؤمنی و هیچ مؤمنی نیست وقتی خدا و رسول خدا امری رو قضاوت کردند و حکم کردند که بگه اختیار داریم دیگه اینو انجام بدیم یا ندیم. نه، این گونه نیست. مخصوصا در مورد حلال و حرام، وقتی که خداوند چیزی رو حلال میکنه، چیزی رو حرام میکنه، ما باید تسلیم باشیم. دیگه اختیاری رو نداره. وقتی خداوند میفرماید که مشروب الکلی حرامه، خمر رو حرام کرده، ما دیگه اختیاری نداریم که بیایم چیز دیگری رو انجام بدیم یا بگیم نه خب ما قبول نمی کنیم. ما کان لهم الخیرة من امرهم. دیگه هیچ اختیاری ندارن که این رو بپذیرن یا رد کنن، باید بپذیرن. فقط اگه مؤمنن، میفرماید ما کان لمؤمن ولا مؤمنه، نه اینکه غیر مؤمن میتونه رد کنه در دنیا، ولی اونی که ادعای ایمان داره باید بپذیره. فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینهم. میفرماید قسم به خدا، به خدای تو ایمان ندارن مگه اینکه تو رو بین خودشون قاضی کنند، حکم کنند. هر وقتی مشاجره بینشون بود تو حکمشون باشی، یعنی قرآن و سنت حکم باشه بین مردم. ثم لا یجدوا فی انفسهم حرجا مما قضیت. بعد از اینکه تو رو حکم کردند هیچ حرجی در نفسشون نباشه هر چی که گفتی، بلکه یسلموا تسلیما. تسلیم امر خدا بودن اساس این موضوع هست و این خیلی نقطه بسیار مهمی است که انسان وقتی که تغییر رو در جامعه میبینه
بد گفتن به انسان ها، این که بله بر این زمان بعضی لعنت میفرستن برای ای روزگار، نمیدونم بر روزگار لعنت میده که چرا مثلا فرض کن طبقه پایین جامعه اومدن رفتن شدن آقا شدن، گویا این که انسان ها خلق شدن که همیشه مستضعف باشن، در حالی که خدا میفرماید و نريد ان نمن على الذين استضعفوا فنجعلهم ائمه ونجعلهم الوارثين. و میگه منت میذاریم بر اونایی که مستضعف بودن، خدا اون رو به جایگاه قدرت میبره، ولی دوباره اون رو ابتلا میکنه. اگه اونا هم تبدیل شدن به یه طاغوت دیگه اونا رو هم برمیداره. ما چقدر دیدیم از تغییر و تحولهای زمانه، روزگاری رو میبینیم که بعضی از سرزمین ها بیابان برهوت بوده، به زور تونسته باشن اگر آب و آشامیدنی برای خودشون تهیه کنن، اما امروز تبدیل شده در عرض چند سال بسیار کوتاه، در عرض 10-20-30 سال تبدیل شده به یک تمدن بزرگ، تبدیل شده به یک امران و پیشرفت اقتصادی و سیاسی و اجتماعی و همه اینها. همون مردمی که کفش نداشتن، پاهاشون برهنه بود، لباس به زور پیدا میکردن بپوشن، به زور قوتی برای خودشون، آبی برای آشامیدنشون پیدا میکردن که بخورند و زندگی کنند، اما امروز خیرشون به همه دنیا میرسه. بعد اینکه تونستن صاحب این وضعیت بشن، عدالت کردند، به خوبی تونستن صاحب این وضعیت جدید بشن. اما جاهای دیگری که تاریخ تمدنشون به چند هزار سال میرسه، نمیتونن با هم دیگر روابط سالمی داشته باشن. امروز هم دچار بحران‌های بسیار سخت و زیادی شده‌اند. همه اینها برمیگرده اولا تقدیر و تحولی است که خداوند به خاطر عملکرد آدم‌ها به آدم‌ها میده و آدم‌های مختلفی هستند که چنین تفاوت‌هایی وجود داره. به خاطر همین نباید به خاطر اینکه زمانه تغییر کرده، انسان‌ها تغییر کردن، زمانه رو بد گفت، بلکه اونی که تغییر کرده حتما درسایی درش وجود داره و اون نباید به خاطر اینکه یه انسانی ضعیف است به جایگاهی رسیده اونو شماتت کرد و همیشه فکر کنیم یه عده‌ای وجود دارن اونها درجه عالی هستن، باید همیشه اونا باشن. این گونه نیست. وقتی هر کسی، چه اونی که از عائله و قبیله و خانواده بزرگی، اگه به انحراف کشید و شروع کرد به ظلم کردن و راه بی راه رفت، خداوند اونها رو برمیداره. این سنت خداونده که اونها رو برمیداره، دیگری رو میاره. اگر ما رفتارمون بد بود، حتما خداوند در روزگار ما هم قحطی خواهد اومد، فساد خواهد اومد، بیماری خواهد اومد، ناامنی خواهد اومد. همه اینهایی که وجود داره و در این روزگار میبینیم برمیگرده به عمل انسانها، به عمل کرده انسانها برمیگرده. مردم وقتی که اختلاف کردند، وقتی که دزدی کردند، وقتی که به هم ستم کردند، وقتی که عدالت رو پشت پا گذاشتند، وقتی که انسانیت و کرامت انسانی رو لگدمال کردند، وقتی که انسان‌های در جامعه‌ای که وجود داره فقط یه عده‌ای که اشراف و بزرگ هستن به حقشون رسیدن، اما اون فقیر و مسکین و مستضعفی که اگه حق ضایع شد کسی همه سکوت کردن، اون وقت خداوند عذاب رو نازل میکنه و اوضاع متبدل خواهد شد و اون وضعی رو میبینی که الان شما شاید بهش میگی روزگار بد. این روزگار بد نتیجه رفتار بد ماست. نباید به روزگارمون بد بگیم، بلکه به خودمون بگیم العیب فینا ولیس فی زماننا والعیب فینا. عیب در زمان ما نیست، در روزگار ما نیست، عیب در خود ما هست. ما خود ما هستیم عیب ایجاد کردیم. پس الفاظی رو که فقط داریم دیگران رو متهم میکنیم یا درش نوعی انحصار کردن خیر در یک گروه، اشتباه بزرگیه. خیلی از کسانی که اقوامی که زمانی هیچی نبوده اند تبدیل شدن به یک تمدن بزرگ، تبدیل شدن به یک وضعیت و یک قدرت بزرگ و سالهای سال در عدالت و رفاهیت و امنیت و آرامش زندگی کردند. وقتی همینها بعد از اینکه تبدیل میشن به یه وضعیت دیگری، همینهایی که زمانی ضعیف بودن تبدیل شدن، نسل‌های بعد وقتی که فراموش میکنن که اجدادشون چگونه از خوردن برای رسیدن به حفظ سلامتی خودشون، حفظ زندگیشون با بدترین شرایط مواجه میشدند، در ناز و نعمت و رفاهیت که قرار گرفتن فرزندانشون، فراموش میکنن گذشته رو، شروع میکنن به طغیان، شروع میکنن به فساد، شروع میکنن به ظلم. وقتی که این ظلم اومد، دوباره خداوند اینا رو میبره
عده دیگری رو برشون ظالم غالب میکنه و اگر اونایی که زیر ستم اینها هستن تن دادن به این ستم و ادامه دادن، خداوند این رو بیشتر و بیشتر خواهد کرد. بعد مردم دوباره گله خواهند کرد از روزگارشون، به جای اینکه شاکر خداوند باشند و به جای گله از روزگار وضعیت رو تغییر بدن، میان گله از روزگار میکنن. پس گله کردن از روزگار امر درستی نیست و مخصوصا اینکه لعنت فرستادن به ساعت و به زمان و به وقت و به روزگار خیلی بده و مخصوصا اینکه مثلا ای روزگار، مخصوصا عده‌ای دارن این کارو میکنن بدون شناخت، فقط چون مخالف اونهاست، به روزگار رو لعنت میکنه. چرا؟ چون فلانی به حکم رسیده، چون فلانی به قدرت رسیده. اگر واقعا به حق به قدرت رسیده، حقشه، خداوند بهش داده، باید تسلیم بود. اگه به ناحق بهش رسیده، باید تلاش کرد که نذاشت این وضعیت رو. نه اینکه فکر کنید همونی که تو میخوای و همونی که تو میپسندی اون حق و غیر اون حق نیست. به خاطر همین باید بدونیم که روزگار ما تشکیل شده از تمام عمر و عمل کرده ماست. ماییم که روزگارمون رو تشکیل بدیم، ماییم که عمل کرده ماست که این روزگار رو میسازه و بد و بیرا گفتن به زمانه به خاطر اینکه فلانی به اینجا رسیده و علانی به اونجا رسیده، بگیم روزگار بده چون فلانی قدرت پیدا کرده و چون فلانی ضعیف شده. نه، حق این رو نداریم، بلکه همه انسان ها مجموع رفتار ماست که سرنوشت ما رو تشخیص میده و عمل کرده ما. اگر راه تقوا رو در پیش بگیریم، راه اصلاح رو در پیش بگیریم، خداوندم راه رفاهیت و سعادت و خیر رو برای ما رقم خواهد زد. پیشرفت ما، موفقیت ما همش مرهون عمل کرد و عمل صالح ما هست، نه مرهون اینکه فقط شعار بدیم. و بعضی از روایات هم اومده که منع کرده انسان به روزگار بد بگه، بلکه باید تشخیص بدیم هر چیزی به قدر الهی رخ میده. روزگار تأثیری در اینها نداره، ما هستیم که روزگارمون رو میسازیم با عملکرد خودمون. البته همه اینها در قالب تقدیر الهی و قضا و قدر الهی هست. تا برنامه دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.